یه نفر به دنیا میاد، یه نفر از دنیا میره. اگر قرار بود همه به دنیا می آمدن و می موندن چی میشد؟ سنت خداونده. یه نفر ازدواجش صورت میگیره، یه نفر عزادارش. ولی چون هر دوتا طبق دستور خداست، کسی اعتراض نمیکنه که این مجلس نباید برگزار میشد. بالاخره این مجلس برگزار شده. هم درباره عزاداری صحبت میکنیم، هم درباره عروسی. اون یک سنته، این یک سنته. هر کدوم آدابی داره. شاید این مادرمون که فوت کرده خواست خدا بگه که تو عروسی پسر برادرش یه دعای خیرش بکنن. این جمعی که نشسته دعای خیرش بکنن، یادی ازش بکنن. اما اگر عروسی غیر اسلامی باشه، چه کسی بمیره چه کسی نمیره باید تعطیل بشه. کاری به مردن کسی نداره. چیزی که خلاف شرع خداست، خلاف دستور خدا، چه حالا عروسی باشه چه نباشه، چه کسی فوت بکنه چه نکنه، بالاخره نباید اون برگزار بشه. من یه تذکر بدم. چند سال الحمدلله شهر خودمون از نظر عروسی کنترل شد، خوب شد. اختلافایی که بود بین جوانان، محل قبله، محل وسط، محل روز، دعواهایی که تو عروسی میشد، مشکلاتی که پیش می آمد، قوم و خویش، دوست، رفیق، جوانای همین محله دو دسته شده بودن، چند سال الحمدلله برطرف شد. عروسی ها سالم برگزار شد. الان چند مدتی هست، یه 4-5 ماهی هست دوباره، اصلا من چند سال الان یاد نمیدم که ساز بیارن داخل شهر. الان چند ماهیه که دوباره چه ساز و ساخت و دوباره تو کوچه ها و کنار ساحل و همه چمدون رو سرشون. و این کار خیلی خطرناکیه. من دیشب گچین بودم، 6 تا داماد بود تو گچین، 6 تا عروسی بود دیشب، هر 6 تا اسلامی. 3 تاش یک جا بودن، 2 تاش یک جای دیگه، یکیش یه جای دیگه، ولی هر 6 تا سالم. گچین هم مثل فروشندگی، بالاخره دعوا میشه، مشکل پیش میاد. بعد بزرگان گچین گفتن که امشب حالا که شما آمدید عروسی رو بعد از عشا گذاشتن، وگرنه از بس که دعوا شده، از بس که مشکل پیش آمده، ما تصمیم گرفتیم که عروسی ها بعد از نماز عصر و نماز مغرب تموم بشه. گفتم خیلی کار خوبیه. یعنی مردم به تنگ آمدن از بس که جواناشون دعوا کردن، عروسی به هم زدن. آمدن چه کار کردن؟ تصمیم گرفتن که عروسی به روز بشه. یعنی بعد از نماز عصر نماز مغرب تمام. که روز دیگه کسی مشروب نمیخوره، روز دیگه کسی دعوا نمیکنه، از تاریک شب استفاده نمیکنن. و خودشون میگفتن که از زمانی که عروسی ها روز شده، یعنی عصر تا نماز مغرب تمام، خیلی دعواها کم شده، خیلی هزینه ها پایین آمده، خیلی مشکلات حل شده. گفتم فقط راه حلش همینه. عزیزان بیان داخل بشینن، اینجا جا هست. شما یکم جلوتر بیاد، این جلوتر خود دوستان بیاد، اینجا فرش این داخل. خب اینا به بنبست رسیدن، مشکل براشون پیش آمد که فکر کردن اینطوری برگزار بکنن. پس ما هم چه؟ اینو بدونن مادرها و پدرها که از عروسی غیر اسلامی که ارکستر باشه، زن و مرد برقصن، ارکستر مست باشه، ساز باشه، جاز باشه، ما تو سرود خیلی ندیدیم. اینو همه قبول داریم. شاید هم داره برگزار میشه، میارن، ولی باور بکنی که خیلی ندیدیم. سر عروسی هم میرن ولی خیلی ندیدیم. جز دعوا، جز نفاق، جز دوستگی، جز کینه، جز دشمنی. پس سعی بکنیم که دوباره این برنامه ها رو چه؟ فعال نکنیم. اگر میخوام که نسل آینده نسل سالمی باشه، برنامه ها محکم خرج، سالم، خدایی، تو عروسی ها به هم دیگه سلام بکنیم، محبت بکنیم، احترام بکنیم، این مسائل رو چه کمش بکنیم. خیلی زشته که
چمدان لباسی رو سرمون بذاریم، اونم چمدان لباسی که لباس زن داخلشه، رو سرمون بذاریم تو کوچه ها برقصیم، بگیم این چمدان لباس زنانه است. این کمی توش فکر بکنیم، کار درستیه؟ کسی به مردم بگه اصلا عروس ولش کن، اصلا کار درستیه کسی چمدان زنانه بذاره رو سرش تو کوچه بگرده بگه این چمدان لباس زنم داخلشه. ساخت یعنی چی؟ ساخت یعنی مرد میگه ای مردم، این لوتی که داره ساز میزنه، این چمدانایی که رو سر مردمه لباس زنانه داخلشه. 3 تا 4 تا چمدان لباس زنم عروسم داخلشه، داریم میبریم تو کوچه. آدم باید کمی فکر بکنه، کار درستی نیست. یا اونی که عروسش تو ماشین میذاره گلکاری میکنه، بوق میزنه، چی میگه به مردم تو خیابون؟ آیا شما شنیدید که شما با ماشینتون، با شوهرتون، با مردتون، با پدرتون از کنار ماشین عروس رد میشید؟ شما شنیدید که کسی بگه ماشین داماد داره رد میشه؟ شنیدید؟ من که نشنیدم. همین میگن ماشین عروس، درسته که داماد هم هست. میخوام به بچه هاشون بگن نه کن نگاه عروس بکنی، ماشین عروس رد شد. ماشین مال داماده، عروس هست کجا آورده. آیا کار درستیه مردم بگن نگاه ماشین عروس بکنی؟ کسی نگاه ماشین عروس میکنه؟ مردم ماشین ندیدن؟ مردم نگاه عروس میکنن که زن اون آقاست. پس سعی بکنیم که بالاخره ما و شما طوری رفتار بکنیم که خدا و رسول خدا خوشش میاد، ناموسمون حفظ بشه، آبرومون حفظ بشه. درسته یه چیزی مد شده. یه سوال اصلا، قلیون چیز خوبیه؟ سیگار کشیدن چیز خوبیه؟ ولی چون که مد شده بالاخره تو خونه ها میکشن، عادی شده. ولی هیچ کس نگفته چیز خوبیه. این ساز و ساخت و فلان و اینام چون که مد شده همه دارن میارن، ما فکر میکنیم چیز خوبیه ولی فکر نکردیم. اگر یک کمی فکر بکنید دیگه این کار انجام نمیدید. پس ما باید فکر بکنیم تو کارهامون. این کار درسته، این کار خدا خوشش میاد، این کار پیغمبر راضی میشه، این کار فرشتگان خدا راضی میشن. من این مجلس گرفتم، آیا فرشتگان خدا میان تو مجلس من؟ مجلسی که شراب باشه، مجلسی که رقص باشه، مجلسی که ارکستر عرقخوار باشه، معصیت باشه، فرشتگان خدا نمیان. ما که مسلمانیم، باور بکنید همین خواهرایی که تو عروسی دنبال ساز میرن نماز 5 وقت هم میخونن. خود جواب خدا چه داری؟ تو زحمت میکشی نماز 5 وقت میخونی. خیلی هاشون حج و عمره هم رفتن، برای حج و عمره هم ثبت نام میکنن، دنبال ساز هم میرن. تو نماز میخونی، تو روزه رمضان گرفتی، تو حج و عمره رفتی، تو کار خیر میکنی، کمک هم میکنی، از این طرف داری ثواب جمع میکنی، از اون طرف داری پیشه به ریشه ثوابت میزنی. نباید فکر بکنی آدم تا یک حسنه به ثوابش جمع میکنه میاره تو پروندهش، چقدر باید توفیق پیدا بکنه. الان این مادرمون فوت کرده. صبح من تو جلسه منابع طبیعی بودم، امیر زنگ زد که عمه داماد فوت کرده، شما کجایی؟ من فعلا تو جلسه نمیتونم، جلسه رسمی نمیتونم در بیام. گفت عروسی چی میشه؟ گفتم عروسی که اسلامیه، به خاطر هم عمه دامادم که شده یه سخنرانی میکنیم، دعای خیرش میکنیم. شاید اون جمعی که اینجا حاضر شده حداقل فکر بکنه این عمه مرد، اگر من به جای امشب عروسی اسلامی سالم ساز داشتم، یعنی به خاطر خدا تعطیل نمیکنیم، چون که عمه مرد باید ساز تعطیل بکنیم. همچه چیز خدا قبول نمیکنه. اگر خدا پیش من تو حرمت نداره، عمه تو حرمت نداره. حرمت مال خداست، احترام مال خدا و رسول خداست. همدردی درسته، ولی وقتی کسی برای خدا ارزش قائل نباشه، چون فلانی فوت کرده، چون فلانی نمیدونم مرده، الان عمه کجاست؟ عمه داماد کجاست؟ تو قبرستان خلاقی. پس این مادرمون خدا رحمتش بکنه. همه تون میگه خدا رحمتش بکنه. تو عروسی داریم دعا براش میکنیم ما. اگر ساز بود کسی میگه خدا رحمتش بکنه، چمک بکنید، چاپ بزنید. خداوند قبرش رو باغ از باغهای بهشت قرار بده. دیگه آمین.
خداوند قبرش تا چش کار میکنه از دو تا پهلوش دور بکنه، بگید آمین. خداوند پنجره از باغهای بهشت و روح و ریحان بهشت باز بکنه تو قبرش، بگید آمین. خداوند حساب و کتابش آسان بکنه، بگید آمین. خداوندش توفیق داده باشه که سوال جواب منکر و نکیر رو درست جواب بده، بگید آمین. و همه مردگان ما و شمایی که تو قبرستان فلافل جای دیگه دفنن و به ما و شما زندگانم توفیق بده که بندگان صالح خدا باشیم. پس سعی بکنیم که این چند سباهی که هستیم برای خودمون دوشه بگیریم. الان مادرمون میدونه، اون که تو قبر خوابیده، تو کلاس خوابیده، میدونه که امشب این مراسم به نفعش داره تمام میشه و اون میدونه که اگر امشب ساز بود یا خدای نکرده در طول جوانیش و عمرش تو عروسی ساز رفته یا تو عروسی که جاز بوده رفته، الان پشیمونه. ولی اگر مسجد رفته نماز خونده، روزه گرفته، حجابش رعایت کرده، با تقوا بوده، الان خوشحاله. میگن که شیخ جنید بغدادی بعد از چند سال به خواب شاگردش آمد. شاگردش از استادش سوال کرد: جناب شیخ، چه چیزی اون دنیا به دردت خورد؟ میخوام بدونم چه چیزی اون دنیا به دردت خورد؟ بعد گفت که هیچ چیزی به دردم نخورد، نه شهرت، نه چهچه و بهبه مردم، نه سخنرانی ها، نه همه مسائل، فقط اون 2 رکعت نمازی که تو دل شب میخوندم دور از چشم مردم به دردم خورد. یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. خواهرها خیلی دارن صحبت میکنن، وقت برای شیرینی هم هست. قرار شد شیرینی بعد از سخنرانی توضیح. حالا اشکال نداره.